مطلبی که میخوام براتون این دفعه بازخوانی کنم اسمش گذاشتم، یعنی اسمش که نگذاشتم، بر اساس قابوسنامه باب 14 که در باب عشق ورزیدن هستش رو میخوام براتون چیز کنم. در واقع این خب بر قابوسنامه این کتاب رو نوشته و اینا، مثلا این یه فصلش که در باب عشق هستش رو من انتخاب کردم، ولی خب این کتاب خیلی قدیمیه دیگه، درسته؟ الان اگه بخونین مثلا کلمه اصلا فارسیش متوجه نمیشین، چه برسه اینکه بخوام حالا پیام پشتش هم مثلا متوجه بشیم. من کاری که کردم دیدم که این خیلی جالب و بامزه است، بعد اینو مثلا به زبان خودم در واقع آوردم براتون. درباره این قابوسنامه من بگم که هم حالا قابوسنامه بهش میگن، هم نصیحت‌نامه بهش میگن. یه متنیه مال قرن 5 هجری، خب، و نصیحت‌های عنصرالمعالی کیکاووس یه امیریه، خب، به فرزندش گیلانشاهه، چون در واقع نمیدونسته که حالا چقدر اون میکنه، یا مثلا موقعی که حالا من داستان پشت دقیق نمیدونم، ولی فکر کنم اینجوریه که خب خودش نمیتونه حضوری اینو بگه، مثلا زمانی که فرزندش میاد شاه مملکت میشه احتمال زیاد اون مرده و دسترسی نداره به بچهش، واسه همین اینو نوشته. آره مینویسه که یا شدم همین الان اگه به بچهش میگفته بچهش متوجه نمیشه، شاید مثلا نیاز به سری تجربه داشته، میخواسته در دسترسش باشه این متن که هر وقت خواستش برگرده و بخونه و در واقع رازهای مملکت داری رو بدونه. نزدیک 44 فصله، یه مقدمه هم داره، ولی من حالا کاری به کلیتش ندارم چون در رابطه با خیلی موضوعاته، ولی باب 14 درباره عشقه، خب عشق ورزیدنه که خب دیدم جالبه که براتون نقل کنم. آخرش هم یه تحلیلی در واقع به خود داستان اضافه کردم. کلا این فصل اینجوری شروع میشه که حالا بعضی اوقات یه مجموعه میخوره ادبیات رو ببرم تو ادبیات اون در واقع کتاب، پس همینم یه ذره از جوابش شاید کتابی بشه. این فصل اینجوری شروع میشه که عنصرالمعالی به پسرش گیلانشاه میگه عزیزم تا کسی طبعش لطیف نباشه عاشق نمیشه، چون که کلا عشق لطیفه، آدم لطیف هم جذب عشق و عاشقی میشه. بعد میگه جوانها بیشتر از پیرا عاشق میشن چون هنوز لطیفن و مثل پیرمردها هنوز زمخ نشدن. بعدم میگه که آدمهای ضعیف، میگه خفیف روحان عاشق میشن، یعنی کلا اعتقاد نداشته که آدمهای قوی عاشق میشن. بعد به پسرش میگه که زورت رو بزن که عاشق نشی، مهم هم نیستش که شاعر پیشه یا چغر بد بدن، اگه یه وقت خدای نکرده عاشق بشی، عاشقی قرار حسابی ماتحتت رو جر بده، مخصوصا اگه بی پول باشی. میگه از بی پولی بدتر حتی موقعی که پیر میشی و عاشقی به سرت میزنه، چون اون موقع بدون این که دیگه، میگه اون موقع اگه پیر شدی عاشق شدی بدون که دیگه بدبخت شدی بد فرم، چون دخترای جوان فقط دنبال پول پیرمرد هستن و حسابی قرار تیغش بزنن. در نهایت طرفتون یه شوگر دادی بشه و همینجور فقط تیغ، یعنی فقط پولو بده دیگه، عشق از اون ور گیرش نیاد. بعد تو ادامه میگه که اگه دیدی با یکی داره بهت خوش میگذره، مراقب قلبت باش و به حرفش گوش نده، یه وقت خر نشی عاشق شی. افتادن دنبال شهوت کار آدم‌های عاقل نیست. میگه حواست باشه که یک سال لذت وصال به 1 ساعت غم فراق هم نمیارزه. میگه کلا عاشق بشی 2 سناریو جلوت بیشتر نیستش، یا از طرف دوری که اون موقع دیگه حالا درد فراق میکشی، یعنی میگه حتی شاید حالا یه مدتی با غمش هم تا حدی حال کنی، مثلا آهنگ شادمر بذاری، آرمین توی افم گوش کنی، فاز غم بگیری، ویسکی بزنی، گریه کنی، شاید حال کنی با غمش، ولی در نهایت کل این داستان میرینه به اعصابت و خلاص قرار حسابی که زجر بکشیم. میگه حالا از اون ور قضیه، حالا فرض کن که فراقی در کار نیست، اصلا وصال پیشته. میگه وقتی پیش معشوق هستی، اگه بدونه که عاشقش هستی چنان ناز و اشوهی برات میاد و اخلاقش رو برات گن میکنه که بازم از دماغت در میاد. یعنی که خواسته بهتون بگه که آقا اصلا ببین کتاب مال 1000 سال پیشه، یعنی فکر نکن الان مثلا وقتی که به دخترا میفهمن که عاشقشونی و خیلی وابسته شونی و فلان اینا مثلا سرت بازی در میارن. اون موقع هم همین داستان بوده. بعد تازه این شاه مملکته، فکر کنم واسه شاه مملکت در واقع بازی در میوردن، حالا تو که دیگه اصلا جای خودت داری.
بعد میگه تازه شانس بیاری که تازه معشوقت قیافش خوب نباشه. قیافش اگه خوب باشه باید تازه مراقب هزار چیز دیگه باشی، باید مراقب بقیه هم باشی، چون به پر و پای رابطت میپیچند و همینجور پشت سرت حرفه. خلاصه اگر زید داف باشه دیگه ملت هم ولد نمی کنن، همینجور دیگه باید دراما افتر دراما. در کل میگه عاشق نشو، مراقب چشم و دلت هم باش. بعدش میگه یه رابطه رو یه وقت خدای نکرده شوخی بدون هدف شروع کنی و حواست هم نباشه، یهو میبینی که از دست در رفته. مثلا یه بار دیدیش خوشت اومده، یه بار دیگه هم میگه خب بذار ببینمش، بار دوم، بار سوم، همینجوری یهو میبینی که بله طناب خر دلت افتاده دستش و حسابی خلاصه شروینش شدی و اونم دیگه داره میتازونه. خلاصه که نکته که داره میگه که هیچ دیداری رو بی هدف شروع نکن و از قبل بدون داری چیکار میکنی. بعد عنصر مالی هم خیلی هم بیچاک و دهن بوده، میگه دیدی داره کم کم ازش زیادی خوشت میاد و داره بهت فشار میاد، خیلی بلند عربی میگه که جای دیگه استفراغ شهوت همی کن. استفراغ شهوت همی کن یعنی که منظورش اینه استفاده از صابون گلنار رو خلاص خود خالی کن. و خیلی هم بدون رو درواسی میگه که یه هفته کمرت خالی باشه و نبینیش، عشق عاشق از یادت میره. خلاصه میگه که این ترفنده خیلی سریع کویک اسکیم در واقع میگه که اینم یه راهشه. و خب به عنوان یه پدر یه ذره زیادی روی پسرش باز بوده خلاصه، ولی خب مجبوری دیگه، چاره نداشته، می‌خواسته پسرش رو از کار اشتباه برحذر بدونه. بعدش هم بهش میگه که فکر نکن حالا من بهت میگم مثلا عاشق نشو، عاشق نشدن همچین کار راحتیه، کلی باید عاقل باشی و گرم و سرد روزگار و تجربه روزگار رو چشیده باشی تا بتونی پس این قضیه بر بیاد. بعد یه نقل قول میکنه از محمد ابن زکریای رازی، به کاشف الکل، میگه که زکریای رازی در تقاسیم العلل که فکر کنم یه کتاب پزشکیه، میگه که مراقبت از دل و چاره عاشقی کردن مثل روزه داشتن همه روزه است. یعنی فکر کن از دید دردناک بودنش میگه یک جورای بار سنگین رو روی دوش کشیدن و کلن در رنج دائم بودن و تلاش فراوان کردن است. یعنی که عاشق نشدن اینقدر داستان داره. و جالب بود این که مرحوم زکریای رازی که خلاصه کاشف الکل، ماشاءالله هم الکل کشف کرده که ملت بخورن و زودتر عاشق شن، اسکل شن، و هم از این طرف کتاب می‌نویسه که چجوری عاشقی رو درمان کنه. ماشاءالله هم از توبره میخوره هم از آخر. بعد میگه که حالا بعدش خود میبینه که خود ادبیاتش یه مقداری خیلی ضد عشق و شاید این توهم پیش بیاد که مثلا این عنصر مالی آدم خیلی بیرحم و خیلی مثلا زمخت و خشن و ایناست. بیاد میگه که نداداش، اینایی که گفتم فقط واسه عاشقیه، میتونی طرف رو دوست داشته باشی، دوست داشتن توی دوست داشتنش مشکل نمیبینم، میتونی یه نفر دوست داشته باشی و از بودن در کنارش لذت هم ببری. بعدش نقل قولی میکنه از ابو سعید ابوالخیر که میگه که آدمی رو 4 تا چیز، میگه آدمی به 4 تا چیز خیلی شدید نیاز داره و چاره‌ای هم ازشون نیست. یکی از مواردش جانانه. هر 4 تا رو میگه، ولی خب حالا چون دلیل نداشت من هر 4 تا رو بنویسم، من فقط اشاره کردم که باره یکی از اون موارد جانانه، یعنی که کسی که دوستش داشته باشه. خب یعنی که آقا یه نفری که دوستش داشته باشه اوکی در کل، ولی عاشق نشو. کلا عاشقی بده ولی دوست داشتن هیچ مشکل نداره و عاشقی و دوست داشتن دو تا مقوله متفاوته. میگه توی عاشقی حال مرد خوش نیست. بعدم یه شعر میگه این آتش عشق تو این آتش عشق تو خوش است ای دل کش، هرگز دیدی آتش سوزنده خش یا خوش. که میگه که یعنی که این عشق تو مثل آتیشه، ولی خب آتیش مگه چیز خوبی، همش داره میسوزونه، پاره میکنه آدمو. بعد حالا وزن و قافیه‌ش که یه جوری داغونه، ولی در کل منظورش اینه که حال ما در زمان عاشقی خوب است اما تو باور نکن، خلاصه که پاره ایم. بعدم میگه حالا ببین، یعنی دیگه ببین ماشاءالله کامل به همه چیش فکر کرده. میگه که حالا اگر جوون بودی و عاشق شدی بازم میشه بخشید،
تو رو خب، ولی اگه دیگه پیر بودی و عاشق شدی دیگه واقعا هیچ عذری نداری داداش. حالا من بخوام بیارمش به زبان ادبیات امروز میگم که اینجور توصیفش میگم، میگه زیر 30 حولبازی در بیاری شروین کسی بشی، حالا میشه بخشیده. میگن که آقا تحت تاثیر تستوسترونی، جوونی، حولی that's fine، ولی بالای 30 اگه شروین بازی و حولبازی در بیاری خاک عالم تو سرت که هیچ درس نگرفتی از زندگی، فقط همینجوری بودی تو این دنیا، فقط اکسیژن مصرف که دی اکسید کربن پس دادی. بعدم واسه این که حالا کلا فکر نکنین که همش داره تو تئوری حرف میزنه، چند تا دونه حکایت هم روایت میکنه، ولی چون محتوا این حکایتی که روایت میکنه یه جورایی در رابطه با گیاست و متعلق به جامعه LGBTQ، من کلا بیخیال روایت شدم، ولی کلا تو لفافه اشاره کنم که خاک تو سر شاه مملکت که هم شاهه ولی افتاده دنبال بچه بازی. حالا کلا تو ادبیات فارسی و حالا ادبیات ایران بحث شاهد بازی و غلام بازی و این داستانا هست، یعنی دیگه یعنی جوری شاه مملکت خلاصه پسرباز بوده و شاید مثلا کلا همه این داستانی که در رابطه با عاشقی میگه در رابطه با این پسراست، ولی خب لب به قضیهش فرق نمیکنه، یعنی در کل وقتی عاشق میشی یه جوری انگاری که افسار خودتو میدی دست کسی دیگه. حالا من این روایت رو بیشتر از این باز نمی کنم، ولی خودتون تا آخرش رو بخونید. خلاصه بگذاریم. آخرش هم میگه که من میدونم اینقدر زر میزنم، باز تو ممکنه کار خودت رو بکنی و حولبازی در بیاری، ولی جون من اگه قرار عاشق بشیم، عاشق یکی شو که یک ذره عقل و خرد داشته باشه. خب یعنی منظورش این که دیگه عاشق این اینفلوئنسرها و شاخه اینستاگرام نشو، یا حتی در رابطه با قیافه طرف میگه که یه حداقل یه قیافه کیوت و شیرینی هم داشته باشه که ملت نگن که عاشق یک بوزینه شده. یعنی حتی عاشق هم میشه یه ذره حواست به قیافه طرف باشه. خلاص یه کاری کن که دهن مردم بسته بشه بگن که حق داشت عاشق شد. خب یعنی درسته که حالا مثلا شروین شد، ولی شروین یه حالی هم بردیم وسط. بعدم چون حضرت در جریان بوده که به حال دیگه جوونی و ممکنه دیگه به حال از دست در بره، میگه که سگ تو ضرر، عاشق هم شدی دیگه کارش نمیشه کرد. خب کاری که شده، ولی مثلا یه سری توصیه میکنه، میگه که لااقل مهمونی میری طرفو با خودت نبر، یا اگه مجبور شدی مهمونی بردی هی باهاش مشغول نشو که فکر کنه مهمترین آدم مهمونیه، یا فکر نکن چون تو چشم تو این دافه حالا به چشم همه هم دافه، ممکن تو چشم تو داف باشه از دید بقیه میمون باشه. بعدم میگه هی نرو تون براش میوه بردار و هی به هر بهونه‌ای بهش سر بزن، یا اینکه تو گوشش پچ پچ کنی که ملت فکر کنن که این چه حرف مهمی بود که لازم بود بره تو گوش این پچ پچ کنن. خلاصه تو اینجا در واقع فصل رو میبنده، ولی خب میبینین دیگه، یعنی دقیقاً 1000 سال پیش عیناً همون اتفاقاتی افتاده، یعنی اصلا کامل احساس میکنی که برای مردم امروز ما داره حرف میزنه. خلاصه خواستم بگم که یعنی ذات آدما عوض نمیشه. حالا واسهتون گفتم که شاههای دوره عنصرالمعالی و حتی قبلش و اینا پسرباز هم بودن، یعنی زیادم معلوم نیستش که این معشوقی که اینجا اسم میبره الزاماً زن باشه، میتونه پسر هم باشه. خب اما حالا من اینجا فرض گذاشتم که این معشوق اینجا خانومه، ولی خب از اونجا که مهمونی‌های اون دوره مختلط نبوده، احتمال میدم از اون مهمونی‌ها بوده که مرد و پسر با هم قاطی بودن. حالا بگذاریم ان شاءالله که خیره. مراد من از روایت این حکایت از یه کتابی که مال 1000 سال پیشه، همونجور که قبلا هم گفتم، اینه که بگم آقا ذات آدما هیچ فرقی نکرده. شما شاه مملکت هم باشی بازم باید از زنا بترسی. فکر کنی مسئله چقدر مهمه که مثلا فرض کن یک پدر که شاه مملکتی یه فصل کامل رو به این قضیه اختصاص داده، خب و هی مرتبا به پسرش اصرار میکنه که آقا عاشق نشی، یا بیا مثلا اگه عاشق شدی حولبازی در نیاری، یا تبدیل به شروین نشی، یا خب یعنی این قضیه خیلی مهمه، یعنی در این حد. و از اون جالبتر هم اونجاست که این همه هشدار میده، بازم میگه که من میدونم این قدرت پوسی پاور رو که چقدر زیاده و تو باز هم آخرش ممکنه که توی دامش بیفتی،
ولی خب اگه افتادی حداقل تو دام یکی بیفت که ارزشش رو داشته باشه. یه دافی پیدا کن که اهل کتاب و موسیقی و فیلم و این چیزا باشه و این چرند و پرنده اینستاگرام رو بلغور نکنه. خلاص ما خانواده اصل و نسب داریم و خلاص ملت پشت سرمون حرف در میاره. حالا در نهایت حرف من اینه، اصلا علت اینکه اینو گفتم که بدون اینکه آقا تا بوده آدمیزاد تو این کره خاکی بوده همین بوده و شما وقتی که در واقع خودت رو قدر خودت رو ندونی خب و خودت رو ضعیفتر و پایینتر بدونی ملت لگد میزنن بهت خب. حالا این به این معنی نیستش که بی احترامی کنی به کسی خب، ولی به هر حال باید حواست باشه شما شاه مملکت هم باشی، اگه قدر خودتو ندونی و طرف رو هی بالا سرت بذاری حلوا کنی، طرف مثلا پارت میکنه و خب ببینی این بالا سر شاه مملکت هم اومده جوری که مثلا داغش انقدر تازه است که تو کتابش واسه پسرش مثلا اینا رو نوشته داداش، یعنی این جوریه داستان. امیدوارم استفاده کرده باشین. حالا من بعداً تو ادبیات ایران بازم از این متنای اینجوری اگه پیدا کردم که با اینکه 1000 سال پیش نوشته ولی کامل انگاری مثلا تو الان اتفاق افتاده و اینقدر یعنی رلوانت و مرتبطه، بازم براتون میام و با ادبیات خودم براتون مینویسم که حالشو ببرید.